از ازل شعر نبود، از ازل شعر نبود، شعر را حضرت زردشت برآورد که او اولین شاعری پیغمبر و پیغمبری شاعر بود. اولین شاعری پیغمبر و پیغمبری شاعر بود. شعر او شعله آتش، آتشش شعله شعر. سرخی روی عجم این همه از سرخی اوست، گرمی روی عجم این همه از گرمی اوست. شاعران را مسپارید نبوسیده به خاک. جلد شاهنامه به قرآن عرب بنگر سال 1000 است که در پیکار است. عرصه جنگ و مبارزه او عرصه جنگ بزرگی وطنی است. شاعران را مسپارید نبوسیده به خاک. کس به شیراز نمی رفت اگر سعدی نبود، کس نمی رفت به شیراز نبود حافظ اگر، بلکه شیراز نبود در نظر اهل نظر. شاعران را مسپارید نبوسیده به خاک. بلخ با مولوی بلخی اگر روم گرفت، کرد یمگاندره را ناصر خسرو یونان. نه به نقشی رستم نه به تختی جمشید، به دو سرواده خیام شناسند ایران. شاعران را مسپارید نبوسیده به خاک. شعر پیوند خوجند است کمال خواجه کمال، قلمش شاخه پیوندی قندک بود است. غزلش قندک او گرچه در گوشه تبریز بود مرقد او. شاعران را مسپارید نبوسیده به خاک. دوش در قطعه هند در بازی بود اگر، ماربازی بود اگر، چشم بندی بود اگر اقبال نبود، چون که علامه اقبال نبود. شاعران را مسپارید نبوسیده به خاک. شاعران را مسپارید نبوسیده به خاک.